6 تا نکته برای گرفتن عکس‌های پورتری عالی در سال 2024. سلام به شما دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. الان در مورد این 6 تا نکته با هم صحبت می‌کنیم، اما قبلش خیلی خوبه که این رو بدونیم من یک ویدیوی دیگه هم دارم. اونجا در مورد 14 تا نکته برای گرفتن عکس‌های پورتری بهتر صحبت کردم. لینک این ویدیو اینجاست، میتونید حتما نگاه بکنید. اینجا یک سری موضوعات رو کاور کردم، الان هم یک سری موضوعات دیگر رو میخوام کاور بکنم. پس با این مقدمه بریم سراغ نکته اول. نکته اول چی میگه؟ ببینید، ما این پیش ذهنیت برامون همیشه هست که وقتی میخوایم عکاسی پورتره انجام بدیم، ذهنمون میره سمت فاصله کانونی نرمال، مدیوم تله و تله. یعنی پورتره رو تو این حول و حوش فاصله کانونی در نظر میگیریم و خب استانداردش هم همینه دیگه، طبیعیش هم همینه. نرمال که میشه 50 میلیمتر، از 50 میلیمتر تا مثلا 70 85 اینا میشه مدیوم تله، از 85 دیگه حالا بیشتر میشه تا 200 خورده ای هم میشه تله دیگه، از 300 اینا میشه سوپر تله، 200 به بالاتر میشه سوپر تله. حالا دقیق‌تر بخوام بگم، محدوده پورتره ایناست، از مدیوم از نرمال تا تله. اما واقعیت اینه که لزومی هم نداره همیشه توی این محدوده بخوایم پورتره بگیریم. ما میتونیم پورتره هایی بگیریم با فاصله کانونی واید، میتونیم پورتره هایی بگیریم با فاصله کانونی اولترا واید. اگر توی دوره از صفر شرکت کرده باشید، دوره عکاسی مقدماتی از صفر، هم یادم روی سایتم هست، اونجا یه مثالی زدم با فاصله کانونی سوپر واید برای عکاسی پورتره که اتفاقا خیلی هم عکس قشنگی شد. اگر توی اون دوره شرکت کرده باشید دیدید اون عکسو که عکس بسیار قشنگ و جذابی هم هست و با فاصله کانونی سوپر واید گرفته شده. بنابراین از این به بعد اگر خواستید عکاسی پورتره بگیرید، لزوما خودتون رو محدود به فاصله کانونی خاصی نکنید. به هر حال ما داریم در مورد هنر صحبت می‌کنیم دیگه، هیچ قانون مشخصی وجود نداره، با اینکه قوانین زیادی توی هنر هست، ولی خب مثلا معماری و پلسازی و مهندسی نیست که شما اگه مثلا 2 رو 3 بکنی یه پل یا یه ساختمون بریزه. هنره، به هر حال خودتون رو خیلی محدود نکنید. این نکته اول. نکته دوم در مورد بازتاب نور از صورت سوژه ها هست که این خیلی وقتا برای ما چالش و دردسر ایجاد میکنه. 3 حالت وجود داره که این داستان برای ما مشکل ساز میشه. 1، زمانی که اینتنسیتی و شدت نور شما زیاد بشه. هر چقدر شدت نور زیاد بشه، بازتاب نور، اون برق زدن های نور، یعنی وقتی سوژه شما صورتش رو تکون میده، اون رفلکشن و بازتاب نور رو میتونید روی پوست صورتش ببینید. 1، زمانی که اینتنسیتی نور زیاد میشه این اتفاق میفته، یعنی اگه با نور با شدت بالا عکاسی میکنید. 2، زمانی اتفاق میفته که منبع نور از سوژه شما دور میشه، چون ما این رو میدونیم میگه توی فیزیک اپتیک هر چقدر منبع نور دورتر بشه، رفتار اون منبع نور به نور نقطه‌ای نزدیکتر میشه. و 3، زمانی هست که اون مدل شما، اون سوژه شما پوست براقی داره، یا حالا خود پوستش چربه ذاتن، یا شما یه چیزی زدید به پوستش که باعث شده چرب بشه، کرمی، میکاپی یا حالا هر چیزی که وجود داره. تو این 3 حالت این داستان برای ما چالش ایجاد میکنه و از یه حدی هم به بعد اگر بازتاب نور روی پوست صورت مدل بیشتر بشه، این وایب آماتور ایجاد میکنه و ناخودآگاه به بیننده این رو القا میکنه که اون عکاس بلد نبوده که بازتاب نور رو کنترل بکنه توی تصویرش. خب حالا باید چی کار بکنیم؟ ببینید 2 حالت وجود داره. 1، حالت کلاسیکش هست که میان کرم پودر میزنن به صورت که بازتاب نور گرفته بشه. توی برنامه‌ها، توی استودیوها هم همین اتفاق میفته. و 2، روش تریکی تری وجود داره که از فیلترهای پولارایزر استفاده میکنن. فیلترهای پولارایزر این قابلیت رو دارن که اون بازتاب‌های نور رو جلوش رو بگیرن و نذارن وارد لنز بشه. دقیقاً روشی هست که همین الان خود من دارم استفاده میکنم. شما تصویر من رو داخل یک فیلتر پولارایزر دارید میبینید و منبع نور من الان از من دوره، اما شما بازتابی از صورت من ببینید. من صورتمو تکون میدم ولی هیچ برقی نمیزنه صورت من، بازتابی از صورت من نمیبینید. صورت من بازتاب داره ها به سمت دوربین، اما فیلتر پولارایزر اون رو گرفته. من قبلا منبع نور اینجا بود
خیلی هم نزدیک بود و چون فاصلش بهم نزدیک بود برق نمیزد صورت من، اما منبع نورم رو من بردم اون سمت چند وقتیه و فاصلش رو هم بیشتر کردم. این باعث میشه صورت من برق بزنه. بنابراین با فیلتر پولارایزر خنثی کردم اون داستان رو. اینم یه حالا آموزش یا یک ترفندی هست که میتونید انجام بدید. یکی از کاربردهای تریکی فیلتر پولارایزر هست. بریم سراغ مورد سوم. من خط خودمو باید بتونم بخونم. مورد سوم اینو میگه عکس های کاندید طبق تجربه بیشتر جواب میده و وایب بهتری رو منتقل میکنه. ببینید ما دو حالت عکاسی پورتره داریم. یکی اون سوژه داره به دوربین نگاه میکنه، متوجه دوربین هست. یکی هم عکس کاندیده، یعنی اون سوژه شما، اون مدل شما داره یه کار دیگه ای انجام میده. شما به صورت نمیخوام بگم مخفی، به صورت اینکه طرف مثلا حواسش نیست ازش عکاسی میکنید یا طرف وانمود میکنه که حواسش نیست و دارید ازش عکاسی میکنید. این میشه عکاسی کاندید. طبق عکس هایی که خودم دیدم، طبق تجربه‌ای که دارم، طبق چیزایی که بالاخره دیدم و آموختم و تجربه کردم، عکس های کاندید یا اینطوری بگم عکس هایی که اون سوژه، اون مدل در حال انجام یک کاری هست فارغ از نگاه کردن به خود دوربین، وایب بهتری رو منتقل میکنه، عکسای قشنگتری در میاد. بنابراین ازتون میخوام از این به بعد که رفتید عکاسی پورتره بکنید، شروع کنید با مدلتون صحبت کردن. کاری بکنید که ریاکشن های طبیعی نشون بده، کاری کنید که حواسش از اون شوتینگ عکاسی پرت بشه و دقیقاً توی اون لحظه ازش عکاسی بکنید. طبق تجربه عکسای خیلی بهتری رو ثبت خواهید کرد. مورد چهارم، بعضی از عکاس ها هستن بسیار افراد لوکیشن محوری هستن. یعنی مثلا دغدغه اصلی خیلی از عکاسا و خیلی از مشتری ها برای عکاسی پورتره لوکیشنه. فکر میکنن که الان مثلا با یک لوکیشن خوب میتونن بهترین عکس‌ها رو بگیرن. اگر لوکیشن خوب نباشه، منظورم از خوب نباشه هم جلوتر میگم، اگر لوکیشن خوب نباشه عکس نابود میشه. قبل از اینکه بخوام مثلا این حرف رو رد بکنم، منظورم از خوب نبودن لوکیشن چیه؟ ببینید خیلی‌ها اینطوری فکر میکنن که باید حتما برن یه باقی، یه جایی رو اجاره بکنن، کلی پول بدن که لاجرم عکس بهتری داشته باشن. یک ضرب المثلی توی فارسی هست میگه هر چقدر پول بدی همونقدر آش میخوری. ضرب المثل درستیه اما نه همیشه. خیلی فکر میکنن اگر پول زیادی بابت لوکیشن بدن قاعدتا عکسشون بهتر میشه، اما توی عکاسی این داستان صدق نمیکنه. خیلی وقتا پارک سر کوچه شما میتونه عکسای خیلی قشنگتری رو به شما بده تا اینکه برید یک باغ ویلا چند میلیون تومانی در روز بخواید اجاره بکنید. خیلی وقتا یک دیوار ساده آجر 3 سانتی میتونه وایب خیلی قشنگتر و بهتری رو منتقل بکنه تا اینکه شما بخواید برید یک خونه ای رو اجاره بکنید، یک ویلایی رو روزانه اجاره بکنید، یه استودیویی رو حتی روزانه اجاره بکنید. بنابراین ازتون میخوام معتاد به لوکیشن نباشید، لوکیشن جانکی نباشید و هر جا که اون قاب شما قاب قشنگی میشه، قابو ببندید تا تنور داغه، عکس رو بچسبونید بهش و عکس رو بگیرید. اصلا شاید بعدا من یه چالشی گذاشتم که هر کسی مثلا با لوکیشن درب و داغونتر عکس بهتری گرفت برن. حالا شاید بعدا. نکته پنجم، من خط بدی ندارم ولی کم ریز می نویسم، باید کم دقت بکنم. خیلی وقتا هست دارم در مورد نکته پنجم حرف میزنم. خیلی وقتا هست ما میخوایم عکاسی سیاه و سفید بکنیم. من خودم طرفدارشم، خیلی هم دوست دارم. وایب قشنگتری، نمیگم از عکاسی رنگی وایب قشنگتری داره، ولی وایب خوبیه، خیلی قشنگه، چون شما رنگ ها رو حذف میکنید با نور و کنتراست. باید هر چیزی که میخواید رو بیان بکنید. یعنی ترکیب بندی بسیار خودش رو بیشتر نشون میده، پوزینگ بسیار بیشتر خودش رو نشون میده، نور هزار بار بیشتر خودش رو با اهمیت نشون میده. خیلی وقتی میخواین عکاسی سیاه سفید بکنید و خیلی ها این اشتباه رو میکنن که میرن توی منوی دوربینشون از همونجا عکس رو سیاه و سفید میکنن که دوربین سیاه و سفید بگیره. این کاملا اشتباهه. هیچ وقت این کارو نکنید. چرا؟ ببینید وقتی ما عکس رو رنگی میگیریم، رنگ‌های مختلفی داره عکس ما. مثلا طیف قرمز داره که برای پوست صورته، طیف سبز، طیف آبی، مثلا دارید
آوتدور عکاسی میکنید، آسمون هم هست، اون طیف آبی، اون طیف مثلا مجنتا، میگم مجنتا، طیف ساین، تیل توی آسمون خیلی به کار میاد، اونجا به کار رفته. مثلا چه میدونم زرد، اگه پیرهن زردی پوشیده باشید، این خیلی اتفاقیه الان اومد تو ذهن، اگه پیرهن زردی پوشیده باشید اینجا به کار رفته. زمانی که شما میایید رنگی عکاسی میکنید و بعدن سیاه‌سفیدش میکنید، هنوز روی رنگ ها، رو طیف های مختلف رنگ کنترل دارید. یعنی درسته که یک لایه سیاه‌سفیدی اومده روی عکستون، اما دیتای رنگیشو داره. به همین دلیل شما میتونید در حالی که عکستون سیاه‌سفید هست، تو فتوشاپ، تو لایت روم، قسمت هایی که قبلا قرمز بوده مثلا رو روشن‌تر یا تاریک‌تر بکنید. یعنی مثلا پوست صورتتون رو میخواید روشن‌تر بکنید، میرید توی اون اسلایدراش، تو اسلایدر هیو سچوریشن لومیننسش، اسلایدر مثلا قرمز رو، لوماش رو افزایش میدید، با این که عکس سیاه‌سفیده ولی دیتای پوست صورت داره دیگه، میگه اینجا قرمزه، بنابراین روشنش میکنه. بس شما توی خروجی سیاه‌سفید عکستون میبینید که پوست صورتتون که الان سیاه‌سفیده داره روشن‌تر میشه. این وجود دیتای رنگی خیلی میتونه به ما کمک بکنه زمانی که عکسمون سیاه‌سفیده. در صورتی که اگر شما از اول سیاه‌سفید عکس بگیرید، هیچ دیتای رنگی وجود نداره. حالا ممکنه بعضیا بگن که چطور مثلا شما این حرفو میزنید؟ کریس نولان توی فیلم اوپنهایمر خودشون صحنه‌های سیاه‌سفید رو واقعا با فیلم‌های سیاه‌سفید گرفته. واقعیت اینه که خب اگر شما حس نولان بودن بهتون دست داده، خب خیلی تبریک میگم بهتون. نکته بعدیش هم اینه که خب نولان مثلا داد اون فیلم‌ها رو کوداک براش بسازه، اون نگاتیوهای سیاه‌سفید رو داد کوداک بسازه. اگه حالا شما احساس میکنید توی اون حد اندازه هست، حالا به هر طریق. نکته ششم و نکته آخر، داشتن یک مونوپاد هست برای عکاسی پورتره، واقعا چیز به درد بخوری. ببینید بختایی که ما لنزمون استیبلایزر نداره، آی بیس هم نداره دوربینمون، و میخوایم از فاصله کانونی های تله هم استفاده بکنیم، مثلا 8-5 مثلا 50. حالا مثلا دوربینمون هم، مثلا لنزمون هم نداره استیبلایزر. خب چی کار باید بکنیم؟ باید حواسمون باشه که سرعت شاترمون از یک حدی کمتر نباشه که در لرزش دست ما یا حالا لرزش اون سوژه داره تکون میخوره بخواد عکس ما رو خراب بکنه. اینجا استفاده از مونوپاد خیلی میتونه کمک بکنه به شما. مونوپاد همون 3 پایه است، منتها 1 پایه است. یه مثلا چوبو شما در نظر بگیرید، یه چوبی رو زمینه، این جابجا میشه، شما سرش دوربین وصل کردید، خب تکون میخوره ها، یعنی شما تو هر جهتی میتونید اینو ببرید، اصلا چیز استیبلی نیست، ثابت نیست، اما روی زمینه. یعنی از توی محور در این جهت دیگه شما تکون ندارید. مثلا این یک مونوپاد، اینجا زمینه و اینجا سرش دوربین شما وصل کردید، خب این تو این محور، تو محور X و Y تکونشو میتونه بخوره، اما دیگه تو محور Z تکون نمیخوره. بنابراین مونوپاد یه وسیله‌ایه که شما میتونید لرزش در یک محور رو خنثی بکنید، ضمن اینکه دردسر هم نداره مثل ترایپاد یا 3 پایه. چون 3 پایه رو شما باید باز بکنید، تنظیم بکنید، تراز بکنید، پیچش رو چی کنید، ارتفاعش رو تنظیم کنید. مونوپاد نه، یه سیخ عجیبتون در میارید، تق میذارید زمین، دوربین رو میذارید روش، عکستون رو میگیرید و نسبت به حالتی که هند هلد هست دوربین شما استیبل تر هست تصاویرتون. پس این رو هم اگر دوست داشتید مونوپاد رو بخرید. البته منظورم این مونوپادای سلفی نیست که دراز میکنن خودشون سلفی میگیرن، نه، مونوپادایی که رو زمین قرار میگیره. توی بازار وجود داره، حالا توی بازار لوازم جانبی موبایل و اینا نیست، یه مقداری حرفه‌ایه مونوپادهای حرفه‌ای دوربین عکاسی. اگر خواستید میتونید از اونها خریداری بکنید و استفاده بکنید. این 6 تا نکته‌ای بود که به ذهنم رسید برای اینکه عکس‌های پورتری بهتری بگیریم. اگر شما نکته دیگه‌ای به ذهنتون میرسه لطفاً توی کامنت ها به من و بقیه دوستاتون بگید. اگر نیاز بود یک ویدیوی دیگه هم برای تکمیل این ویدیو ضبط خواهم کرد. موفق باشید.